بینندگان عزیز چینل یونیک تک، سلام بر شما. امید هر کجا که هستید جور، صحتمند و سرحال باشید. باز هم شما را به تماشای یکی دیگر از ویدیوهای آموزشی این چینل خوش آمدید عرض می‌نمایم. امیدوارم داشته های این ویدیو مورد توجهتان قرار گرفته و برایتان مفید تمام شود. قبل از آغاز ویدیو لطفاً ویدیوی ما را و همچنین چینل ما را سابسکرایب نموده و زنگوله را فشار دهید تا که در آینده نیز از ویدیوهای آموزشی این چینل مستفید گردید. خب اگر از شما از کامپیوتر استفاده میکنید حتما کلید ویندو یا یک کلید از روی کیبورد به نام ویندو فشار دهید. شاید بفهمید که چی رخ میدهد. وقتی که فشار بده استارت منوی ما شما باز میشه. بعد از اینکه باز شد خیلی کارا در داخل از انجام شدن. اما همراه این کلید اگر بعضی کلیدهای دیگر انتخاب کنید چی کار خواهد؟ خب امروز میخواهم برای شما بعضی شارکت های خیلی مهمی که از کیبورد استفاده می شود برای شما آموزش دهم. امید که مورد توجهتان قرار گیرد. اگر همراه ویندو یک فشار بدین کدام چیز باز میشه؟ اگر دو رو فشار بدین، اگر سه رو فشار بدین، اگر چهار رو فشار بدین کدام چیزها باز خواهد شد؟ پس اگر همراه ویندو کلید یک فشار بدین ما شما در این قسمت پایین میبینید شما این برنامه هایی که در اینجا پنگ است در این تسک بار ما شما از اینجا باز شده میره. مثلا اگر با یک فشار بدم این فولدر باز میشه، اگر دو رو فشار بدم ورد باز میشه، اگر سه رو فشار بدم می، اگر چهار رو فشار بدم می. همراه کلید ویندو یک دیدین ویندو یک زدم می باز شد. اگر ویندو دو رو بزنم برنامه ورد باز میشه. پولیش هر کدامش که باشه همین با ترتیب تمامش باز میشه. اگر واقعا تا اینجای ویدیو لذت برده باشید و براتون مفید تمام شده باشه لطفاً چینل ما را لایک و سابسکرایب کنید. دوم، بدون ماوس اگر بخوایم صفحه خود به طرف و طرف انتقال بدیم، مثلا حالا ماوس داریم درست است به شکل انتقال میده به این طرف صفحه به این طرف صفحه به شکل انتقال داده میده همراه ماوس. اگر بدون ماوس انتقال بدیم چی کار باید بکنیم؟ از کیبورد ما شما یک شارکت داریم به نام ویندو همراه اروکی بلند یعنی اپ اروکی. ویندو اپ اروکی بزنیم بالا میره. اگر پایین بزنیم ویندو داون اروکی فشار بدین مینیمایز میشه. ویندو رایت اروکی ویندو رایت ویندو لفت به طرف چپ. ویندو داون مینیمایز میشه. ویندو اپ به شکل ماکسیمایز میکنه بالا میره و ماکسیمایز. ویندو اپ. دیگه شارکت داریم به نام ویندو ای که از اکسس سنتر ما شما رو باز میکنه که اکثریت تنظیمات ما شما از اونجا انجام میشه. به این شکل این صفحه باز میشه که از این میتونیم ما شما بعضی تنظیمات انجام بدیم. مثلا در قسمت نتورک ما شما از در قسمت برایتنس صفحه ما شما در قسمت پروژکت است پروژکتور وقتی وصل میکنیم یعنی در مقابل قسمت موبایل هاتسپات ما شما داریم بعضی تنظیمات خیلی مهمی که از انجام شده میتونه ایره باز میکنه. ایره ویندو ای میگه. دیگه شارکت بسیار ضروری که داریم به نام ویندو دی است. مثلا ما شما چندین صفحه باز داریم اینم باز میکنیم اگر به طور مثال اگر دانه ما شما ایره مینیمایز کنیم خیلی وقت ما شما رو میگیره. بخوایم دسکتاپ کار داشته باشیم درست در دسکتاپ اگر بخوایم مستقیما بریم چندین صفحه باز باشه با فشار دادن ویندو دی دسکتاپ ما شما ظاهر میشه و تمام پروگرام‌های ما شما مینیمایز میشه. دیگه دارم ویندو ای. با فشار دادن ویندو ای میتونیم که فایل اکسپلورر خود باز بکنیم که از اونجا باز مای کمپیوتر است، مای داکومنت است، پیکچرز است. قسمی که شما در تصویرم میبینین مای کمپیوتر داریم اینجا باز ویندو ای رو فشار دادیم. این قسمت ها دسکتاپ از داکومنت از دانلود از میوزیک از پیکچر از هر کدامش که درایو های ما شما است یا رو میتونید که اینجا باز بکنید. ویندو ای. دیگه داریم ویندو تاب. یک شارکتی است که مثلا چندین صفحه باز است. ویندو تاب که فشار بدیم به شکل ما شما میتونیم که تمامش رو ببینیم که چند صفحه باز است و در کدام صفحه ما شما بخوایم کار بکنیم. ویندو تاب فشار دادیم هر کدام صفحه رو که میخواین شما انتخاب بکنید. مثلا این انتخاب بکنید. باز ویندو تاب میزنم میگم نه به اینجا نمیخوایم کار بکنم میگم دیگه در این فایل میخوایم کار بکنم.
هر جایی که شما میخواین کار بکنین امور رو انتخاب کنین، امور صفحه باز میشه. یک شارکت خیلی مهم و خیلی ضروری دیگه به نام ویندو پی است. ویندو را امرای پی وقتی که فشار بتیم اکثریت این برای کسایی استفاده میشه که در دفاتر کار میکنن یا که در بعض جاها پروژکتور استفاده میکنن و میخواین پروژکتور امرای کامپیوتر وصل بکنن وصل نشه. وقتی که پروژکتور شما امرای کامپیوتر اتومات وصل نمیشه ویندو پی را بزنین، بعد از فشار دادن ویندو پی باز یک صفحه دیگه باز میشه به شکل با این صفحه شما دوپلیکیت انتخاب کنید یا اکستند انتخاب بکنید. در این صورت همو صفحه کامپیوتر شما با صفحه پروژکتور شما وصل شود. یک شارکت بسیار ضروری دیگه ای که هست ویندو آر. ویندو آر وقتی که فشار بدیم با شما رن باز میشه. ویندو را امروی آر فشار میدیم به شکل رن باز میشه که باز بعضی از پروگرامایی که از طریق رن باز میگیم با شما استفاده کنید. یکی از شارکت های خیلی ضروری دیگه ای که داریم او عبارت از ویندو امرای پوزیتیو یا مثبت یا جمع است. ویندو را امرای جمع اگر فشار بدین مگنیفایر یا ضربین ما شما باز میشه. اون ضربینی که از صفحه ما شما را کلان میکنه و همچنین خرد میکنه. مثلا این قسمت کلان کرده میره هر جایی که کار داشته باشین امور استفاده کنید. و ویندوز منفی، ویندو اگر امرای منفی فشار بدیم دوباره یک شارکت دیگه ای که داریم ویندو منفی این پس چی میکنه؟ خرد کنه. ویندو مثبت کلان، ویندو منفی خرد میکنه. ویندو X چی کار میکنه؟ با فشار دادن ویندو X با استفاده از این شارکت میتونیم بعضی از اپشن‌های بسیار مهمی که اکثرا روزمره مورد استفاده شما قرار میگیره او را باز کنیم و با کلیک نمودن روی آن یک صفحه که بسیار خرد دیگه که باز میشه. مثلا بسیار زیاد شما هر روز امروز یا سر کار داریم موبایل سنتر استفاده میکنی، پاور آپشن استفاده میکنی، مثلا سیستم استفاده میکنی و یا هم سیتینگ میری، تسک منیجر میری یا رن میری یا در خود دسکتاپ میری یا شت داون میکنی، کامپیوتر تا ساین اوت میکنی. این قسمت استفاده میشه. ایره با توسط کیبورد از کیبورد ما شما میتونیم بیاریم توسط زدن ویندو X. و یکی از چیزهای خیلی ضرور و یکی از شارکت های آخر ما شما که بسیار زیاد ضرور است ویندو L است که با فشار دادن این شارکت کامپیوتر ما شما لاک میشه یا قفل میشه، یعنی به حالتی میره که دوباره پسورد باید انتر بکنیم و دوباره داخل کامپیوتر شیم. ویندو L. خب دوستان عزیز این بود شارکت های روزمره ویندوز که روزمره استفاده بسیار زیاد دارد و اگر این شارکت ها را بدانید مطمئنم که کار شما بسیار ساده شده و از کار با کامپیوتر واقعا لذت میبرید. این بود ویدیوی امروز ما. امید که مورد توجهتان قرار گرفته باشه و هر لطفاً چینل خودتان را لایک، سابسکرایب و همچنین زنگوله را فشار بدین و تا ویدیوهای بعدی که بازم ما در خدمت قرار بگیریم. خداوند یار و یاورتان باد.